شما اندیشیدید که با وحشیانه کشتن و نابود کردن مردم فلسطین کل مؤمنان را نابود میکنید؟ ای یهودان و کافرانی هم مسلکش، با سبب ظلم وحشیانه تان مردم فلسطین عنوان بلندترین یعنی شهید را دلیرانه گرفتند. باز چشمان مردم دنیا را گشادید. با فضل الله نفرتشان نسبت یهودان زیاد گشت. ببینید همیشه الحمدلله میگویند. نصیب الحمدلله. مسلمان ها و فلسطینی ها دائما میگویند الله چیزی خواهد میکند. با برکت خدا آنها رستگارند. مؤمنان حقیقی آنهایند. اراده شکست ناپذیر را بین. هیچگاه از حیات ناامید نمیشوند. یگانه چیزی که از آن فلسطینی ها میترسند از الله است. بسیار آدمان را دیدم که قرآن خواندن را شروع کردند. بعد آنچه که در فلسطین به وقوع پیوست بسیاری ها قرآن خواندن را شروع کردند و زودی اسلام را خواهند پذیرفت. کمتر پیش اولین بار نسخه قرآن را خواندم. قرآن را خریدم، قرآن را سر کردم. دوم روز است که قرآن میخوانم. فلسطینی ها دلیرند. همه چیز را از دست دادند لیکن بر ایمان خود پایدارند با وجود آنکه عائله‌شان کشته شده ایستاده است. ما در امریکا احتیاج به همبستگی با عالم اسلام داریم. بعدی قرائت سوره دوم قرآن سبب ایمان مستحکم مسلمان ها و فهم خطای خود نسبت به اسلام را درک کردم. غناوت و عمق این دین را درک کرده که شیوه زیبا دارد. غرب بر ما دروغ میگوید. وقتی کلمه شهادت را به زبان میآورم آرامش بزرگی را حس میکنم. از قرآن خواندن باز نمیایستم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. و بنی اسرائیل را در توراتی که با آنها نازل شده بود خبر دادیم که 2 بار در زمین یعنی شام و بیت المقدس فساد میکنید و نیز سرکشی میکنید و سر به طغیان خواهید داشت.